با تقدیم سلام خسته نباشید، خوش آمدید عزیزان به برنامه آشپزی. امروز یک اواسطنگی که بسیار مزه‌دار و طعمدار براتون آماده میکنیم که خودتان هم خوش دارید، اطفال هم خیلی خوش دارن. امروز نوبت پکوره گوشت است، یعنی پکوره یکای خورترک مزه‌دار و طعمدار همراه با گوشت آماده می‌سازیم، همراه با میکس ترکاری هم در کنارش است. با شکل بسیار خوب آماده میشه، مزه خوبی داره، طعم خوبی داره. پس همین رقمی که ما آماده ساختیم شما هم برای خود آماده کنیم. کسی که علاقه‌مند است میریم مواد لازم می‌بینیم و دوباره برمیگردیم. پکوره، گوشت کوفته، تخم مرغ، پودر کیک، 4 مساله، پاپریکا، سیر، نوش پیاز، بوره، آرد، زردک و پیاز. خب از مواد لازم رو یادداشت کردی و هم بود مواد لازم. یک دانه تخم پزی ضرورت داریم که رو میگذاریم این قسمت و دیگه چی ضرورت داریم؟ یک دانه ملقه ضرورت داریم. یک کمه که روغن داخل دیگه روغن اضافه کردیم به خاطر از اینکه خوب داغ شوه. و دیگه تخم پزی هم روغن زیاد نیست. گوشت کوفته یا گوشت مرغ، گوشت ساسج، هر رقمی که باشه یا بدون گوشت آماده است بسازی برای خود. اینا را به همین شکل میگذاریم. باید که خوب صحیح چی شود مخلوط شود و به شکل کوفته پاشان آماده شود. یک کمی نمک هم اضافه میکنم که کمک ده میشه که گوشت با هم نچسبه. به این شکل مخلوطش میکنیم تا با شکل بسیار خوب آماده شود. خب آهسته سرخ میشه، آماده هم میشه، میگذاریمش تا دیگه موادش آماده بسازیم. 2 دانه تخم مرغ ضرورت داریم. اینجا میگذاریم و 1 دانه میکسر ضرورت داریم. تخم مرغ خوب مخلوط میکنیم. این گوشت رو متوجه میباشیم که از پیش ما خراب نشه، باید که بین بالایش همش خوب پخته شه و به شکل پاش آماده شه. خب به این شکل میخوایم که خردش کنیم، باید کلان نباشه. خب همین اندازه آماده میشه. آب هم ضرورت داریم، یک کمی آب اضافه میکنیم. باز هم مخلوط میشه و حالا به دیگه موادی که ضرورت داریم اینا رو میاریم. خب به اندازه 1 قاشق بیکینگ پودر یا پودر کیک یا
میتونی از خمیر مایه هم استفاده کنی، ولی وقتی خمیر مایه استفاده کردی باید یک چند دقیقه بگذارید تا چی شود؟ برسه. خب اولا اینه را مخلوط کنم خوب صحیح. خب 4 مساله زعفرانی این را اضافه میکنیم. نمک هم باید داشته باشه، بدون نمک ها نمیشه کاملش ساخت. او را هم اضافه میکنیم و یک کمی بوره هم اضافه میکنم، قدر زیاد نی، کم. و پاپریکا و یم پاپریکا. گاز خاموش میکنیم. گوشت آماده است، فقط این مواد را باید خوب یک بار مخلوط کنیم. یک کمی پیاز هم ضرورت داریم به می اندازه. باید که پیاز خوب چی شود؟ دانه دانه شود. یا اضافه میکنیم. بعدش نوش پیاز هم ضرورت داریم. باید ایران خوب خرد خرد آماده بسازیم. یا نوش پیاز که به می شکل آماده شد. خب این هم آماده است. این را اضافه میکنیم. خب سیر هم ضرورت داریم. ایام شد. باز مخلوطش میکنیم. و وقتی مخلوط شد آماده است، حالا نوبت به آرد میرسه. آرد اضافه کرده مخلوطش میکنیم. خب به می اندازه مخلوطش میسازیم. بعدش همراه با یک قاشق اگر مخلوطش کنیم حالا خوبتر میشه. و این هم گوشتی که سرخ کردیم و آماده ساختیم. حالا مخلوطش میکنیم. همین رقم آماده میشه. چه خوب یک رنگی را برای خود گرفت و خیلی خوب آماده شد. این هم تیار است. خب این را میتونیم همراه با قاشق اسکیوب هم ورداریم. او هم کلان است و ایش هم کلان است. خب همراه با قاشق میورداریمش، اسکیوب نمیگیریم هیچ.
و اینجا هم ضرورت داریم. به شکل درست آماده شده. خب روغن یک بار چک کنیم ببینیم که به چه اندازه روغن داغ شده. یک دانه زیر اضافه میکنیم به خاطر امتحان. معلوم میشه که روغن به اندازه که میخوایم تقریبا آماده است. اینا را به می شکل داخل روغن اضافه کرده و سرخ میکنیم. حرارت روغن هم باید به اندازه باشه، زیاد داغ نباشه که وقتی زیاد داغ باشه باز چی میشه؟ زیاد داغ هم باشه باز خرابی میکنه. چهار طرفش زودتر پخته میشه و قسمت داخلش خام میمونه. یک چند دانش آماده ساختم ولی مواد اصلی ازی فراموشم شده بود. خوب شد که حال یادم آمد. من میگم در آماده ساختن ازی یک چیزی یادم رفته. خب زردک هم باید اضافه شد به خاطر ازی که رنگ خوب و طعم خوبی را برای خود می داشته باشه. خب یک چند دانشه بدون از آماده میستیم چی کپ داره. اینا را سرزیر میکنیم تا همش یک اندازه آماده شود. یک توته زیر گرفتم ولی او هم نصیب نم زیر رفتید. خب چند دانشه داخل از اینا انداختیم تا آماده شود و اینایی که آماده ساختیم خیلی خوب آماده شده و همراه با کشه خیلی مزه‌دار میشه. داخل از یک کمه که چه انداختیم؟ مرچ سرخ تند هم اضافه کردیم تا یک ذره تند شود. حالا یک دانه که ماند خلاص نمیشه این. خب اینایی که آماده میشه اینایش خیلی خوب است به خاطر از که داخل ازی هم چی است؟ زردک. چند دانه که اینجا میگذارم و منتظر اینا هم میباشیم تا پخته شود و آماده شوند. خب تا اونا آماده میشه من سر میز آماده بسازم به خاطر از اینکه اینجا هارد ریخته و دانه زردک اینا باید که پاک شوند. به خاطر از اینکه باز اگر اینا رو پاک نکنیم آهسته آهسته جنجالش زیادتر میشه. همیشه در آشپزی متوجه باشه که سر میز باید که خوب پاک نگاه کنیم تا بتونیم خوبتر غذا را برای خود آماده بسازیم. خصوصا چهار طرف اجاق گاز اگر خوب پاک شود شما با تکلیف نمیشه که هر وقت دیره سیمک بزنه. وقتی کمک روغن ریخت یا قورمه می باشه هر چیزی که بالاش میریزه اما دفعتا اگر پاکش کنی کارتون آسان میسازه. خب حالا کمش مونده. به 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 چقدر اینا خوب آماده شدن.
آره همیشه از داخل روغن میگیریم و باقی ماندهش اضافه میکنیم. ببینید که با یک بار خمیر کردن آماده ساختن چندی دانه رو ما میتونیم برایش آماده بسازیم. عکس باید دو دان باشه که زیاد خمیرش از زیاد هم نگیره و از زیاد کلولیش هم نکنه که قسمت داخلش باز خام میمونه. باید که با اندازه های خرد آمادهش کنید تا خوبتر آماده شود. خب یام شد آماده. فقط از این مواد چهار طرفش رو میکنیم دیگم میتونیم یک دانه دیگه هم آماده بسازیم. تو معلوم میشه که شاید دو دانه دیگه بتونیم آماده بسازیم. خب تا جایی که میتونیم خوب پاکش میکنیم. یک دانه دیگه هم آماده میشه. اینو اضافه میکنیم و خب اینا آیسته آیسته پخته میشن، آماده هم میشه و اینا که آماده ساختیم چه خوب رنگی داره، چقدر خوب سرخ شده و همون تو مزه‌دار و طعمدار آماده شده. شما میتونی یگان دیگر همین رقم برای خود آماده کنید. میشه که کمی سویا ساز داخله سازش هم اضافه میکنیم. یکم طعمش از زیاد میسازم، یک طعم بسیار خوبه برش میده و یام پکاورای بسیار مزه‌دار که آماده ساختیم که خیلی مزه‌دار است. باور کنید که دل میشه که هر دقیقه یک تا بگیم خیلی قاقق و خیلی مزه‌دار آماده شده. از این هم بود برنامه امروز ما. اگر شما میخواید برنامه قبلی ما رو تماشا کنیم، برنامه دیگر رو تماشا کنیم، میتونیم به یوتیوب چنل تلویزیون یک رفته بخش نان و پیاز رو پیدا کرده. تمام برنامه آشپزی هست و میتونیم برنامه مورد علاقه تان تماشا کنیم و همون غذا رو برای خود آماده بسازیم. این هم بود برنامه امروز. تا برنامه بعدی شما رو به خدا انتظار کنیم. شاد و موفق، خوش و خوشحال، سربلند باشید.